به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و بهترین زندگی. رویا تاروخ هستم و قسمت ششم از فصل 11 کتاب ماورای طبیعی شدن اثر دکتر جو دیسپنزا رو با شما شروع میکنم. میدان یک پارچه، تبدیل شدن به همه کس، همه چیز و همه جا در همه زمانها. ماده بسیار متراکم است و به خاطر تراکمی که دارد در پایین ترین فرکانس دنیا در حال ارتعاش است. در شکل 11 مشاهده می کنید که وقتی فرکانس ماده را با افزایش سرعت آن بالا می برید، ماده غیر مادی شده و به انرژی تبدیل می شود. در نقطه کمی آن طرفتر از طیف نور مرئی و بالاتر از قلمروی دوگانگی و قطبیت، هر نوع اطلاعاتی راجع به ماده به انرژی یک پارچه تبدیل می شود. طوری که می بینید هرچه فرکانس بالاتر باشد، انرژی منظمتر و منسجمتر می شود. در این سطح از فرکانس و انرژی، دوگانگی و قطبیت به وحدت رسیده و یکی می شوند. ما آن را عشق یا کمال می نامیم. چون دیگر فاصله و جدایی وجود ندارد. در اینجاست که مثبت و منفی به هم می پیوندند. گذشته و آینده ادغام می شوند. دیگر خوب و بد وجود ندارد. درست و غلط اعتباری ندارد و ازداد یکی می شوند. هنگامی که این مقیاس را ادامه داده و از ماده و جدایی دور شوید، درجاتی بالاتر از کمال، نظم و عشق را تجربه می کنید. نظم موجود در این انرژی منسجمتر سبب حمل اطلاعاتی با خود می شود و این اطلاعات عشق بیشتر است. اگر سرعت ماده را بالا ببریم، در نهایت فرکانس آنقدر بالا خواهد رفت که به صورت خط راست نمایان می شود. امکانهای بی نهایت در فرکانسهای بی نهایت وجود دارند. این میدان نقطه صفر است یا نقطه وحدت کوانتومی. میدانی فراگیر از اطلاعات که در همه جا وجود دارد و به منزله انرژی و فرکانس است و به تمام واقعیت از یک نقطه واحد نظم می بخشد. می توانیم آن را درک خداوند، آگاهی وحدت، منبع انرژی یا هر چیز دیگری که دلمان می خواهد بنامیم. این همان جایی است که تمام احتمالات بالقوه یا امکانها به منزله فکر وجود دارند. سرچشمه نهایی هوش سرشار از عشق و عشق سرشار از هوشی که به واقعیت فیزیکی شکل می دهد. بنابراین همه چیز از یک فکر آگاهانه شروع می شود. فرکانس فکر آگاهانه کاهش می یابد. انرژی آن به قدری کم می شود تا در نهایت شکل گرفته و به ماده تبدیل شود. در فرکانس سرعت نور، الگوی ماده به منزله الگوی بازتاب می یابد که قرار است به ساختار تبدیل شود. در سرعت نور است که انرژی تقسیم شده و به قطبیت یا دوگانگی دچار شده و الکترون و پوزیترون و غیره ایجاد می شوند. بالاتر از سرعت نور، درجات بالایی از نظم وجود دارد که به منزله درجات بالایی از کمال بازتاب می یابد. وقتی به صورت آگاهی از ماده دور می شویم و از خود فراتر می رویم و توجه خود را به سمت درون و به سمت میدان یک پارچه معطوف می کنیم یا از صفحه نور مرئی رد شدیم، به هیچ کس، هیچ چیز و هیچ زمانی تبدیل می شویم. در این قلمرو است که در مقام هوشیاری می توانیم ابعاد دیگر، واقعیات دیگر و امکانهای دیگر را تجربه کنیم. از آنجایی که فرکانس اطلاعات را حمل می کند و در دنیای کوانتوم بی نهایت فرکانس وجود دارد، سایر صفحات موجود در آنجا را نیز می توانیم تجربه کنیم.
به شکل 11 توجه کنید. اگر به فلش هایی نگاه کنید که از سمت ماده به سمت میدان یک پارچه حرکت می کنند، یعنی به سمت خط راست بالا و نماد تمام امکان ها هستند، خواهید دید که باید از فرکانس های پایین تر بین ماده و نور که سطوح مختلفی از فکر و احساس هستند گذر کنید. به سطوح مختلف آگاهی که باید برای رسیدن به وحدت از آنها رد شوید نگاه کنید. طولانی بودن این مسیر اصلی ترین دلیلی است که اغلب ما هیچ وقت حتی چنین مسیری را شروع نمی کنیم. هرچه فرکانسی که تجربه می کنیم بالاتر باشد، انرژی بیشتر است. هرچه انرژی بیشتر باشد، اطلاعاتی که به آن دسترسی پیدا می کنیم بیشتر است. هرچه اطلاعات بیشتر باشد، آگاهی بیشتر است. هرچه آگاهی بیشتر باشد، هوشیاری بیشتر است و هرچه هوشیاری بیشتر باشد، ذهن بزرگتر است. هرچه ذهن بزرگتر باشد، توانایی اثرگذاری بر ماده بیشتر خواهد بود. در سلسله مراتب قوانین دنیا، قوانین کوانتومی بالاتر از قوانین نیوتنی یا کلاسیک قرار دارند. به همین دلیل انیشتین می گفت میدان تنها عامل حاکم بر ذره است، چون میدان کوانتومی بر تمام قوانین طبیعت حاکم است. آنها را سازمان می دهد و به آنها وحدت می بخشد و همواره به انرژی نظم بخشیده و نور به شکل تبدیل می شود. در سیاره ما کافی است به طبیعت بنگریم تا ببینیم که دنباله فیبوناچی که به آن نسبت طلایی هم گفته می شود و یک فرمول ریاضی است که در تمام طبیعت تکرار شده و نظم و انسجام را ایجاد می کند، به ماده نظم می بخشد. میدان نقطه صفری که از امکانها یا فکر تشکیل شده است، فکر همان امکان است. فرکانس خود را کاهش داده و نظم و شکل را ایجاد می کند. میدان یک پارچه نوعی هوش خودسازمان است که همواره به دنیای مادی نظم و شکل می بخشد. هرچه بیشتر تسلیم آن شده، به آن نزدیک و با آن یکی شوید، جدایی و فقدان کمتری را حس کرده و کمال و وحدت بیشتری را تجربه خواهید کرد. وقتی به منزله آگاهی وارد قلمروی لایتناهی امکانها شدید، احساس خواهید کرد که به آگاهی همه کس، همه چیز، همه جا و همه زمانها وصل هستید، از جمله به رؤیاهای آینده خودتان. چون آگاهی هوشیاری است و هوشیاری یعنی توجه کردن. پس گام اول تجربه میدان یک پارچه این است که از آن آگاه شوید، چون اگر از آن آگاه نباشید وجود ندارد. بنابراین هرچه بیشتر به این میدان توجه کنید، بیشتر از آن هوشیار خواهید شد. البته باید توجه داشته باشید که تنها راه ورود به قلمروی آگاهی محض این است که به آگاهی محض تبدیل شوید. به عبارت دیگر، تنها راه ورود به ملکوت فکر این است که در مقام فکر ظاهر شوید. یعنی باید از حواس خود عبور کنید و هوشیاری خود را از ماده و ذره برگیرید و در عوض آن را به انرژی یا موج معطوف کنید. اگر بتوانید به منزله هوشیاری وارد قلمروی دیده نشده و غیر مادی سیاهی لایتناهی بشوید و هوشیار باشید که شما نوعی آگاهی هستید و در حضور آگاهی بزرگتری قرار دارید، آنگاه آگاهی شما در این آگاهی بزرگتر ادغام خواهد شد. اگر بتوانید چنین کنید و از سر راه کنار بروید و به منزله هوشیاری یا آگاهی در این میدان بمانید و تسلیم این عشق سرشار از هوش، یعنی همان هوش ذاتی که دنیا را آفریده و به شما حیات بخشیده است بشوید، آنگاه این آگاهی شما را فرا خواهد گرفت.
این هوش سرشار از عشق شخصی است و هم جهانی، هم درون شماست و هم پیرامون شما و وقتی شما را فرا گرفت می توانید نظم و توازن را در تشکیلات زیستی خود ایجاد کنید. چون ماهیت این هوش این است که ماده را به شیوهی منسجمتر سازماندهی کند. حالا در حال رد شدن از سوراخ سوزن هستید و در آن طرف سوراخ دیگر فاصله‌ای بین دو نقطه آگاهی نیست. یک آگاهی وجود دارد، یعنی وحدت. در اینجاست که تمام امکانها وجود دارند. وقتی به حوزه آگاهی، فکر، اطلاعات، انرژی و فرکانس وارد می شوید، پلی که از شما را از مکان زمان به زمان مکان می رساند و باید از آن عبور کنید، این است که از کسی، چیزی، جایی و زمانی به هیچ کس، هیچ چیز، هیچ جا و هیچ زمان برسید. این همان پل است. آستانه میدان یک پارچه یا کوانتومی. شکل‌های 11-8 و 11-9 را دوباره مرور کنید. در این قلمروی امکانهای ناشناخته لایتناهی، بالقوگی‌ها و تجربه‌های جدید نامحدودی در انتظار شماست. نه آن تجربه‌های قدیمی و آشنایی که بارها و بارها تجربهش کرده اید. مگر تعریف ناشناخته همین نیست؟ ناشناخته امکانی است که برای شما به منزله یک فکر جدید وجود دارد. وقتی در مقام فکر، در قلمروی فکر محض باشید، تنها چیزی که شما را محدود می کند تخیل شماست. اما وقتی در قلمروی فکر بودید و دیدید که در حال اندیشیدن به کسی، چیزی و جایی در زمان شناخته شده ای هستید، آنگاه هوشیاری و در نتیجه انرژی شما دوباره به واقعیت سه‌بعدی، مکان و زمان بازگشته است. پس در دیار فاصله و جدایی هستید. از آنجا که هر فکری که به ذهن شما خطور می کند فرکانسی دارد، وقتی به دردی که در بدن دارید، به پیشرفت بیماری خود، به مشکلات کاری، به مشکلاتی که با مادرتان دارید و یا به کارهایی که باید در یک بازه محدود زمانی انجام دهید فکر می‌کنید، دوباره به مکان زمان برگشته اید. هوشیاری شما به عالم مادی بازگشته است و افکارتان در حال تولید فرکانسی برابر با ماده و ذره هستند. شکل 10-11 را مرور کنید. دوباره انرژی شما در همان سطحی به ارتعاش در آمده است که دنیای فیزیکی شناخته شده واقعیت سه‌بعدی در آن ارتعاش می کند. بنابراین دیگر تأثیر چندانی بر واقعیت شخصی خود ندارید. شما باز هم به عنوان ماده به ارتعاش در آمده اید و خودتان می دانید که ادامه مسیر چگونه است. وقتی فرکانس شما پایین بیاید و بیشتر و بیشتر به تراکم نزدیک شود، بیشتر و بیشتر در حال دور شدن از میدان یک پارچه هستید. در نتیجه احساس می کنید که از آن جدایید. در این حالت اگر رویاهایتان به منزله افکاری در میدان یک پارچه وجود داشته باشند، به زمان زیادی برای تحقق آنها نیاز دارید. اگر در حال فکر کردن به کسی و چیزی در جایی و زمانی باشید، نتوانسته اید از هویت خود گذر کنید. هویتی که از کلیت تجربیات گذشته شما شکل گرفته است. در عمل همچنان در همان خاطرات گذشته، افکار عادت محور و احساسات شرطی شده ای هستید که به تمام افراد و چیزهای آشنا در جاها و زمانهای مشخصی در واقعیت شناخته شده خود نسبت داده اید. این یعنی انرژی و توجه شما به واقعیت شخصی گذشته حال معطوف شده است. شما برابر با هویت خود فکر می کنید، بنابراین زندگی شما یکسان می ماند.
و همان شخصیت گذشته هستید که تلاش می کند واقعیت شخصی جدیدی ایجاد کند. وقتی می گویم باید از خود گذر کنید، منظورم این است که باید خود را فراموش کنید. توجه خود را از شخصیت و واقعیت شخصی گذشته برگیرید. پس منطقی است اگر بگوییم برای بهبودی بدنتان باید از بدنتان گذر کنید. برای اینکه چیز جدیدی در زندگی خود بیافرینید، باید زندگی قدیم خود را فراموش کنید. برای اینکه مشکلی را در محیط بیرونی خود تغییر دهید، باید از خاطرات و احساسات متناظر با آن مشکل گذر کنید. و اگر بخواهید رویداد جدید و غیرمنتظره‌ای را در آینده ایجاد کنید، نباید به صورت ناخودآگاه بر اساس خاطرات آشنای گذشته انتظار همان آینده قابل پیش بینی را داشته باشید. باید به سطحی از آگاهی برسید که از آگاهی آفریننده این واقعیت‌ها بزرگتر باشد. در میدان یک پارچه جایی نیست که به آن بروید، چون شما همه جا هستید. چیزی وجود ندارد که بخواهید، چون آنقدر کامل و بی‌نقص هستید که احساس می‌کنید صاحب همه چیز هستید. نمی‌توانید کسی را داوری کنید، چون همه کس هستید و دیگر ضرورتی ندارد بدن داشته باشید، چون همه بدنها هستید. و اگر در قلمرویی باشید که در آن زمان لایتناهی است، چرا باید نگران کمبود و تنگی وقت باشید؟ هرچه بیشتر احساس کمال کنید، فقدان کمتری را احساس خواهید کرد و در نتیجه کمتر خواهید خواست. اگر کامل باشید، چطور می توانید چیزی بخواهید یا با فقدان زندگی کنید؟ اگر فقدان کمتر باشد، نیاز به آفرینش از موضع دوگانگی قطبیت و جدایی کمتر خواهد بود. اگر کامل باشید، چطور ممکن است بخواهید؟ وقتی از موضع کمال می آفرینید، احساس می کنید که آفریده تان را از قبل دارید. دیگر خواستن، تلاش، آرزو کردن، اجبار، پیشبینی، جنگ و امیدی نیست. وقتی از موضع کمال می آفرینید، فقط دانستن و مشاهده وجود دارد. کلید تحقق واقعیت این است: وصل بودن و جدا نبودن. اگر زمان در دنیای سه‌بعدی ما در اثر توهم فاصله بین دو شیء یا دو نقطه آگاهی ایجاد شده باشد، آنگاه هرچی بیشتر با میدان یک پارچه به وحدت برسید، فاصله کمتری بین شما و تمام چیزهای مادی وجود خواهد داشت. وقتی آگاهی شما در میدان یک پارچه با قلمروی کمال و وحدت ادغام شده و به آن وصل شود، دیگر فاصله بین دو نقطه آگاهی وجود نخواهد داشت. این کمال سپس در وضعیت زیستی، شیمیایی، عصبی، هورمون‌ها، ژن‌ها، قلب و مغز شما بازتاب پیدا می‌کند و در نتیجه آن توازن به تمام سیستم‌های بدن برمیگردد. حالا فرکانس یا انرژی بالاتری در سیستم عصبی خودمختار شما به حرکت درآمده است. سیستمی که مدام به شما زندگی میبخشد و هدفش این است که نظم و توازن بیافرینید. این انرژی پیام کمال را در خود دارد و در نتیجه آن بدن شما مقدستر می شود. هرچه فرکانس بالاتری را تجربه کنید، زمان لازم برای تحقق آن در این واقعیت سه‌بعدی مکان زمان کمتر خواهد بود. همانطور که در فصل قبل آموختیم، وقتی فاصله بین دو نقطه آگاهی را از بین ببرید، زمان را فرو پاشیده اید. وقتی دیگر این توهم فاصله و جدایی وجود نداشته باشد، فاصله کمتری بین خود در مقام هویتی که بدنی دارید و در محیط فیزیکی و زمان خطی زندگی می کنید و افراد، اشیا، چیزها، جاها، ماده و حتی رویاهایتان حس خواهید کرد.
بنابراین هرچه به میدان یک پارچه نزدیکتر شوید، احساس پیوستگی بیشتری با همه کس و همه چیز خواهید داشت. و اینم از قسمت 6 از فصل 11 کتاب ماورای طبیعی شدن. عزیزای دلم، براتون از صمیم قلب عالی ترین ها و بهترین ها رو آرزو میکنم. اما قبلش بهتون میگم که قسمت به قسمت این کتاب رو پشت هم دنبال کنید، چون با هم در ارتباط هستن و به هم وصل هستن. اما چون میخواستم ویدیو طولانی نشه، تا اینجای این ویدیو رو داشته باشید و ادامه رو در قسمت بعدی با شما عزیزان به اشتراک میذارم. و در نهایت با عشق بهت میگم که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.